من حالا میخوام که این هدفونی که بغله اینو بزنین گوشتون، تو طول زمانی که این دو گوشتون هم هست چشماتون هم ببندین و من تا نگفتم چشماتون رو باز نکنین. این تقاسه کدوم گناهه، هم شبم سیاهه هم روزم سیاهه. میگم کربلام، میگن که راه بسته، میگم امام رضا، میگن رواقا بسته. در به درم جایی رو دیگه ندارم که برم، در به درم کسی نیست دست بکشه روی سرم، در به درم. دلت میاد نوکرت یه گوشه تنها بمونه، دلت میاد. من دوست دارم که هدفونی در بیاری، چشماتو باز کنی، یه کوله پشتی بغلتت. اگه الان بهمون گفتن همین الان پاشو برو 2 شب، شک ندارم که دونه دونمون همین الان یه چیزی مینداختیم تو کوله پشتیمون رو میرفتیم، شک ندارم. چشماتو ببند، خیال کن که با ظاهرایی. چشماتو ببند، خیال کن الان کربلایی. وقتی عاشقی تو همون جایی. چشماتو ببند، اگه گذاشت گریه بی امونت. چشماتو ببند، چای عراقی بخور نوش جونت. حالا که شده گریه مهمونت، از ما که گذشت الهیش کس از سفر جانمونه. از ما که گذشت الهی هیچکی دیگه تنها نمونه. از ما که گذشت دلم بدجوری شکست. هر کاری کردم نشد که برم. آقا این همه ظاهر زیادی بودم، نبردیم حرم. آقا نبردیم حرم، نبردیم حرم.